Good evening, everyone. Welcome to the Ferry Building Gallery. It's an honor to have you here for this evening that's put on by these very, very creative gentlemen. And I'd like to welcome, I see most of you here I think are Iranian. Welcome. Wish you all a happy Nowruz. And through this whole time, we've had a marvelous time. We're honored to have Ali Shahidi here in the gallery during these 3 weeks. And we go right through Saturday. The exhibition ends Sunday evening. I know Saturday is a big day for you all at Sizde Bada. Yes. Am I saying right? I'm working on it. I'm working at a time. So Ali is going to be here, and I know that after that closes at Ambleside Park, he's keeping the gallery open in the evening. So you can come down here and enjoy the art and chat with him, and then it'll end on Sunday. So it's just an honor to have someone of his talent with us here. He's not only a very talented architect and artist. This is virtually turned into a history story for us, and we're so appreciative. And now we find out he's just this amazing poet. So I said to him earlier, when do you sleep? I don't think he does. You know, the reason I'm so thrilled to have this here, and 2 years ago I did a big project called Iran, the Art of a Culture, that went right across the North Shore. It's because Iran, Persia is really the birthplace of civilization, and you bring this to us. You know, we're just a frontier here. We're learning, you know. We have this beautiful, beautiful country and beautiful environment. But we love it that you bring this history, this culture, this 8,000 years in this exhibition to us. You know, anything here that's 100 years old in British Columbia, we consider very old. So, I know, it makes you laugh. So we're thrilled. I had the pleasure of traveling through Iran a few times in the 1970s, so it's such a beautiful country. And I have many Iranian friends, and so it's really been a thrill for me as the gallery director to work with Ali and work with everyone that's come through. And so tonight we have his poetry, and we have the delight of having Niloufar Mobini as his translator, and we also have music by Houshang Seyhoun. I'm not good at pronunciation. Houshang Hakimi, Diamond of the East, and he's doing piano and singing. And so please join me in welcoming these 3 people this evening. با عرض سلام حضور خانم‌ها و آقایون محترم و عرض خوش آمد و تبریک عید. من میخواستم اینجا از شهرداری وست ونکوور و خانم رود پین و میری و شینا تشکر بکنم که این امکانات رو در اختیار من گذاشتن تا بتونم این نمایشگاه رو با مناسبت عید نوروز تحت عنوان 8000 سال هنر، فرهنگ و تمدن ایران اینجا برگزار کنم که تعداد بازدید کنندگاش خیلی زیاد بودن و خیلی خوشحالم. به هر حال امشب در خدمتتون هستم. سروران گرامی همه اینجا هستن، همه استاد من هستن. آقای مهندس سیهون افتخار دادن اینجا حضور دارن که من شاگرد کوچیکشون بودم و همیشه خواهم بود و همینطور اساتید دیگه. امشب مصادف شده با درست 200مین سالروز تولد ادوارد فیتزجرالد، شاعر انگلیسی که در قرن 18 اشعار خیام رو ترجمه کرد. من مختصری در مورد ادوارد فیتزجرالد برای شما صحبت میکنم. ادوارد فیتزجرالد مردی که سیمرغ را به جهانیان شناساند. روز سه‌شنبه 31 مارس 2009 مصادف است با 200مین سالروز تولد ادوارد فیتزجرالد، شاعر انگلیسی که برای اولین بار در قرن 18 رباعیات خیام و منطق الطیر فریدالدین عطار نشابوری را به زبان انگلیسی ترجمه کرد و با این مهم نه تنها باعث شناساندن خیام و عطار به همه جهانیان شد، بلکه خود نیز به شهرت جهانی و جاودانی رسید.
ادوارد فیتزجرالد فردی متفاوت بود، از جمله بیمیلیش نسبت به سبزیجات ولی گیاهخوار بود و با خودش عهد کرده بود تا گوشتخواری را ترک کند. رژیم غذایی او عبارت بود از نان، کره و میوه و چای. او به ندرت مشروب الکلی می‌خورد و سعی می‌کرد در جمع خودش را با دیگران هماهنگ کند. او در روز 31 مارس 1809 در سافولک انگلیس به دنیا آمد و در روز 14 جون 1883 با به جای گذاردن آثاری ماندگار به یادگار و در دست داشتن کارنامه‌ای پربار به دیار جاودانگی شتافت. روحش شاد. او در سال 1853 6 درام از کدرون را ترجمه کرد و در این زمان او به مطالعه آثار شرقی پرداخته بود. در سال 1856 به صورت گمنام اشعار سلامن و ابصار جامی را بازسازی و منتشر کرد. در مارچ 1857 کابل به یک مجموعه رباعیات خیام در آسیاتیک سوسایتی لایبرری در کلکته دسترسی پیدا کرد و آن را برای او فرستاد. در این زمان فیتزجرالد با دسترسی به اشعار حافظ و خیام تشخیص داد که گویی به طلای واقعی دست پیدا کرده است. در 15 ژانویه 1859 یک مجموعه کوتاه بدون نام به عنوان رباعیات خیام به چاپ رساند. در سطح جهان و به خصوص در بین دوستان او به نظر می رسید که این مجموعه توجه زیادی را جلب نکرده است و حتی ناشر اجازه داد تا این مجموعه که قیمت آن را تا 4 پنی تقلیل داده بود در روی صفحه فروش کتاب به قیمت 1 پنی فروخته شود. در سال 1860 روستی آن را کشف کرد و سوینبرن و لورد هاوتون دنباله آن را گرفتند و کم کم رباعیات خیام به شهرت رسید، ولی نه آنچنان که در سال 1868 فیتزجرالد به صورت جامع دست به انتشار نسخه تصحیح شده آن زد. در سال 1882 او یک اثر دستخطی ترجمه منطق الطیر عطار را از خودش باقی گذاشت. این اثر اخیر او دیدگاه مجلس پرندگان و به عبارت ساده‌تر دیدگاه پارلمان آزادیخواهان نام گذاشت. او مجموعه کتاب عطار را که 4500 خط بود به 1500 خط در ترجمه انگلیسی تقلیل داد و برخی صاحب نظران آن را یک شاهکار گمنام و شناخته نشده نامیدند. به اعتقاد راسخ من هنوز یک قطره از دریای بینش و دانش عطار در منطق الطیر بیش کشف نشده. در آینده چنانچه فرصتی بود امیدوارم که به تحلیل این مهم پرداخته بشه. ادوارد فیتزجرالد همچنین کتاب سلامن و ابصار جامعی را نیز ترجمه کرد. برای درک و شناخت رشد نابغه‌وار فیتزجرالد در ادبیات و به خصوص در ترجمه آثار بزرگان شعر و ادب فارسی میتوان محبوبیت او و تیراژ چاپ آثار او را مد نظر داشت. کسانی که به شناخت و ترویج فرهنگ و هنر پربار ایران زمین کمک میکنند نه تنها به جامعه بشری خدمت میکنند بلکه ما ایرانیان را برای همیشه مرهون خود مینمایند. من شاعر نیستم، من معمارم، ولی با اجازهتون یه چیزایی که به هر حال احساسم به من گفته من گاهی یادداشت کردم براتون میخونم و شاعرای واقعی که اینجا حضور دارند مثل آقای دکتر مشکینی، آقای دکتر اسمیرزاده، آقای ناصر خسروی، آقای سرشار، همینطور نیلوفر که شعر به زبان انگلیسی گفتن از اشعارشون خواهند خوند. من الان شعری رو که در واقع تقدیم کردم به استادم آقای مهندس سیهون براتون میکنم تحت عنوان معمار. حرفم شاعری است، شعر من معماری است.
از زمانی که به خاطر دارم توی هر کوچه و برزن، لب هر دریاچه، سر هر کوی و گذر، لب دریای خزر، در بیابانی دور، در دیاری نزدیک، لب یک رود بلند، بر فرازی به بلندای کوه، در نشیبی به سراشیبی آب، در گذرگاه زمان، در همه ملک جهان. شعر گفتم، غزل عشق سرودم که در آن عارف و عامی همه مشغول شوند. شعر من معماری است که در آن جان شیرین جاری است. همه در شعر من عشقها ورزیدند، زندگیها کردند. در حیات شعرم همه گلها رویدند و چه دلها که تپیدند. شعر من جاوید است، شعر معمار این است. شعر من خانه‌ای کاهگلی است، کاخی از آجر و سنگ، یا که کوخی به کلوخ. شعر من معماری است که در آن جان شیرین جاری است. هر زمانی فردی به فراخور از من شعر زیبا می‌خواست. روزگاری شاهی، روز دیگر مسکینی. و زمانی که خدا از من خواست که برایش غزل ذکر و عبادت گویم، بهر او تک بیتی گفتم. نام آن مسجد بود. همه در بیت او سر تعظیم فرود آوردند. در حریم غزلم همه پاکی و صفا، همه دل باختند. دوست محمد که خودش بنا بود، غزلی از من خواست. در دهی از ساقه شعر بی پیرایه، بهر او هم غزلی گفتم من. کلماتش با خشت، وزن آن کاه و گل، قافیه 5 دری با ایوان. در اتاق پشتی عشق جریان دارد، زندگی می‌روید. ذره‌ای از روحم که در آن گوشه ایوان مانده است،
دم هر صبح و غروب شاهد پرواز چلچله هاست. روح من در آنجاست. حرفم شاعری است، شعر من معماری است. اهل ایرانم من. پدرم عاشق بود، عاشق پنجدری، عاشق ایوان بلند، عاشق دانه خشخاش به نان سنگک، عاشق باغچه و آبنما، عاشق پنجره‌ای که به دل وا می‌شد. پدرم عاشق بود، مادر من خود عشق، کف پایش در یک باغ بهشت. باید از مهر و وفاش قصه عشق نوشت. ولی معمارم من، دل من از شیشه و کلامم سنگین چون سنگ است. عرصه شعر من کهکشان‌های بلند چون که عیانیان نور خداست. جایگاه شعرم بنگر تا به کجاست. بعد از این عمر پر از شیب و فراز، از پس هر آجر شیشه و سنگ، از پس هر آجر پنجره و شیشه و سنگ، روح من با تو سخن میگوید. شعر من با روح است، روح من از جسمم بیرون است. شعر معمار بنا این گونه است. My profession is poetry, and architecture is my song. Ever since I can recall, in every nook and cranny, by every pond, on every path by the Caspian Sea, in a distant field, in a close town, by a rolling river, on an elevation as high as the Alborz Mountains, on a hill as steep as life, in the passage of time, in all the world's houses, I have written poems. I have recited love stories in which the scholar and the peasant go on with their lives. My poem is architecture, and in it, lives live on eternally. Everyone in my song knows the meaning of love. Everyone in my song understands the meaning of life. In the garden of my words, all flowers have bloomed, and no heart has ever stopped beating. My poem is everlasting, like an architect's poem should. My song is a hut made out of clay. It is a castle made of bricks and stones. My song is architecture. Within it, sweet sacred life flows in rhythms and rhymes. At each point in time, someone has requested from me a beautiful song. One day, it was a majestic king. The other, a wishful beggar. But when God asked from me a melody of worship and devotion, I wrote a line, its name, the Musk. Everyone bowed in awe at the verse I composed. All hearts were pure and kind at the sight of my monument. A villager who was a bricklayer himself asked from me a verse
in the outskirts of Sabin. He requested a poem free of glitz and glamour. For him, too, I wrote a verse, its words made out of clay, its rhymes and stanzas made of mud and red earth. Was in love with a wooden door, with the backyard. He was in love with the poppy seeds on the bread, with our small garden, with the fountain of youth, with the window that opened to the heart. My father was in love. My mother was love itself. Her footsteps had already left imprints on the sandy beaches of paradise. A love story must be written from her love and devotion. Yes, I am an architect. My heart is as fragile as a crystal bowl. My words as heavy as a stone. The dimensions of my properties are limited only by the galaxies in the heavens. Since my inspiration is a ray of light shining down from God. Observe, then, the endless horizons of my song. In life's landscape of hills and valleys, from all windows and walls in the alleys, my song has a soul that soars. My soul has a song that speaks to yours. Every part of my soul exists outside of me. This is how an architect's poem should be. کاشکی افکار پاک کودکی هامان در سنین رشد در اندیشه می ماندند تا همه در هر نگاه ما تار و پود فکر ما را خوب می خواندند. کاشکی می شد که آدم ها در درون خود خدا را خوب می دیدند. کاشکی از خرمن
وجدان پاک خویش خوشه های عدل را همواره میچیدند. کاشکی میشد که فردا را در تمام روزهای رفته مهمان کرد. کاشکی میشد خدا و بندگانش را در مسیری تازه هم عهد و پیمان کرد. What if the pure thoughts of our childhood would not fade through the pages of time? What if when one looked into our eyes, the fibers of our being would be viewed as sublime? What if humanity would let God's goodness in their souls endure? What if we could pick the fruits of justice and honesty from the orchard of our conscience so pure? What if tomorrow we invited back all the days that are lost and gone? What if God and people would come together as one? Imagine, envision, if only, what if? ماندم سر در گریبون بی تو در شب‌های غمگین، بی تو باشد همدم من یاد پیمان‌های دیرین. آن گل سرخی که داری در سکوت خانه پاش آتش عشق و محبت در فضای سینه افسون. آن گل سرخی که داری در سکوت خانه پاش آتش عشق و محبت در فضای سینه افسون. اکنون نشسته در نگاه تصویر پرغرور چشمم یک دم میرود از یادم. چشمه های پرنور چشمم. من که نقاشم خدای رنگ ها، نغمه پرداز همه آهنگ ها. مرده ها را زنده می سازم به رنگ، صلح برپا می کنم، صلح برپا می کنم بر جای جنگ. من خزان عمر را پس می زنم، من بهار حسن برپا می کنم. می ستانم درد را از دردمند، می رهانم هر اسیری از کمند. غصه‌داران را فراموشی دهم، بر دو دل داده هماغوشی دهم. بر گدایان پادشاهی می دهم، بهر مستان هرچه خواهی می دهم. من گلستان می نشانم در کبیر، واقعیت می فشانم بر سرا. در کواکب من سفرها می کنم، چرخ گیتی را نظرها می کنم. می برم با خود تو را در دورها،
می نمایانم به تو من نورها. مهر می پاشم به قلب رنگ ها، نغمه می سازم به این آهنگ ها. چنگ بر قلب تباهی میزنم، رنگ بر رنگ سیاهی میزنم، بر لب بومم خدایی میکنم، هرچه خواهم هرچه خواهی میکنم. درد را بر هر قفس وا میکنم، آسمان را وقف پرها میکنم. مهربانی بر سیاوش میکنم، آب را درمان آتش میکنم. آسمان را نور باران میکنم، رنگ ها را وقف یاران میکنم. من زمستان را بهاران میکنم، رنگ شب را نور باران میکنم. دفتر پاییز را وا میکنم، دفتر پاییز را وا میکنم، جشن برگ و غنچه برپا میکنم. بی‌وفایی میبرم در زیر رنگ، نقش عشق و عاشقی بر جای جنگ. چشمها را من نوازش میکنم، با همه اغیار سازش میکنم. من به خوبی ها گواهی میدهم، گنج قارون را به کاهی میدهم. با قلم عزم سفرها می کنم، در سفر هنگامه برپا می کنم. رنگ شادی می زنم بر روزها، جشنها، فرخنده ها، نوروزها. لاله می کارم به کاغذ با قلم، می شکوفم عشق را من در دلم. درهای بسته را وا می کنم، ساغر و میخانه برپا می کنم. اشکهای شمع را پس می دهم، سوزش پروانه را بس می کنم. So this poem is dedicated to all the painters, and it's called I Am a Painter. The Count of Colors, the maestro of melodies. I paint a gloss of life over the dead, push for peace over conflict. I flip through the somber pages of life to the chapter where spring begins. I take pain away from all who suffer, let hostages run free. I bestow forgetfulness upon mourners and unite the lover with the beloved. I turn poor men into kings, grant the wishes of the delirious drunk. I beautify foul faces and glorify magnificence with allure. I lay a bed of roses in the desert, give truth to the mystic mirage. I go on a journey in the galaxy and observe the circle of life.
I take you far, far away and show you blissful, blinding lights. I mix into my palette the many shades of compassion and compose music with these melodies. I polish away corruption and corrosion, shade in the darkness with light. I rule the world I create, yet my wishes are your commands. I swing wide the doors to all cages, dedicate the sky to feathers. I'll be kind to Romeo and cure fierce fires with cold, calm water. I'll shower the skies with light and donate colors to the beloved. I'll sprinkle flakes of spring all over winter and bombard the night with brightness. I'll open the book of autumn and throw a jubilee for blossoms and leaves. I'll bury infidelity under coats of color and stroke signs of love over scenes of war. I caress the eyes of the observer, welcome strangers into my world. I testify to all that is kind and trade all the golden Fort Knox for a grain of truth. With a brush of fortitude I travel and create a festival of vivacious havoc. I paint each day with a rainbow of colors, each day as joyous as Nowruz and all rendezvous. I plant tulips with my brush and cultivate love in the fields of my heart. I open doors that have been shut and make a vineyard with ample chalices. I return tears to the candle and met the burnt wings of the butterfly. استادان گرامی شعرهای خوب و واقعی در اصطلاح از اشعارشون خواهد خوند.
I wrote this poem about goodbyes, and I know that everyone in this room has had said goodbyes a lot because we had to leave a lot of people behind. We keep visiting them, saying goodbye again. So this is called An Odious Oxymoron. Goodbye. Since when did the word good associate with this horrid sound of utter helplessness that comes out of the feeble mouth? Bye? Goodbye? Whoever made that word had no clue, no glimpse, no idea of the flow of a stream of sadness, grief, and loss that breaks the dam of emotions. Perhaps he thought that the moment of depart had no effect, just like a pill. Yet he was not aware of the side effects that were to taunt him later. Side effects of loneliness, sorrow, and vulnerability. And these tears, these fragile salty crystals, rush down my face and sing with their glow the many sad stories of goodbyes. The next one I wrote is called Speechless, and it's about when you have so many emotions that you just choose to do nothing, and sometimes you're so overwhelmed that you don't know what to do, and basically that's how I felt. Speechless, sitting here, watching you in my dreams, it always seems. When I see you, I am me no more. I am deaf, mute, and handicapped, but I am not blind. I say all the things that I mean to say to you. I feel your touch caress every part of me. I flow with your words, and I fly in your soul without a care when I dream. Yet when I see you, I am me no more. I am quiet, shy, and boring, but I'm not bored. I live with you, breathe with you, smile, because I'm with you when I dream. This next poem I wrote when it's about trying to figure out what to do with your life, and you're thinking that everything you're doing is taking you further and further away from your actual calling, and I think that's what we all struggle with. That's what I'm struggling with right now. So I wrote that because I was so frustrated one day. That's what I wrote. It's called Wandering. Drip, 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 my soul is leaking, with every step away from that which I'm seeking. Step, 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 I get further and further, with my quivering heart. Oh, please be so tender. Knock, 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 the future is knocking. Instead of opening the doors, I keep on locking. Sing, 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 the birds are flying. As the days go by, is it worth all the trying? Thump, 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 what's that I hear? Oh right, I remember, that's my heart I fear. Dream, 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 it's clouding my view. I can barely see, is there anything new? Tick, tick, tock, time goes by. Another train of my thoughts goes choo-choo by. This next one, I wrote, I think anyone who was here before at the poetry reading has heard this,
but it's called in the doctor's office, and I went to the doctor, and I was waiting in the waiting room for half an hour, and then I was put in another waiting room, a small one, for like another half hour, and I was really bored, and I had a piece of paper and I had a pencil, and I kept hearing everything, and I didn't know what to do. There was no magazine. I was really bored, so this is what I wrote. In the doctor's office. No offense to the doctors. Maybe. The child mumbles joyously out to the world, but he speaks not to you. He just expresses whatever he's feeling boil up inside him. Everything is new to the child. The smell of the doctor's office, the white lab coat, the colorful world of files neatly stacked, each with a fairy tale of a soul who realized to be healthy is to live, and to live is everything. The child mumbles, blurts out confused sounds. He's taking it all in. While we strive to live longer, he lives now, right now, and his mind does not know death, illness, and pain. The doors open, the phones ring, the cards swipe, the stethoscope beats, the child laughs, the child leaves, the clock ticks, the phone rings, the day is done, the child lives. This last one is a really quick one. Is when you're so drained, because you're just feeling like someone's on your mind and you're just constantly thinking and thinking and thinking, and then you're just tired. So this is called fatigue. When you consume me day by day, second by second, breath by breath, when you take over me inch by inch, word by word, thought by thought, when you take over my life, my soul, my sun, and my stars, how do you expect me to have the energy to look at you and smile when you say hello? I was fortunate to receive an email with a whole bunch of poems from Ali, and they were all so beautiful. And one of them caught my eye, and I asked him if I can be here, and maybe I shouldn't be using the microphone. Did everybody hear me at the back? Should I start from the beginning? Oh, you heard it. That's it. So I wish we had a translation of this piece in Farsi. It's so beautiful. And as far as I know, it was created and it came to life at a time of sadness, felt with somebody with such a live spirit like Ali's would be able to read and to write this beautiful piece. And fortunately or unfortunately it's in Farsi. به نام پرواز بی پروا میروم بیبال پروازی کنم میروم تا بلکه آغازی کنم میروم تا با زمان بازی کنم میروم تا قلب خود راضی کنم میروم سینه را سازی کنم میروم نغمه پردازی کنم میروم تا درب دل را وا کنم میروم در منزل دل جا کنم میروم که از روز و از شب بگذرم میروم امروز را فردا کنم میروم که از رنج‌های زندگی جشن ختم قصه را برپا کنم میروم که از رنج‌های زندگی
جشن ختم قصه را برپا کنم. میروم که از اشک پر شد دامنم. میروم تا دامنم دریا کنم. راه ها بسته بر هر ره میروم. میروم تا باز هر راهی کنم. گر نظر گاهی به گاهی در ره جانانه بود، میروم جانانه را عمری نظرگاهی کنم. گاه ماهی در نگاه و گاه مهری در ضمیر، میروم تا ماه را مهری و مهر خویش را ماهی کنم. درد جانگاه توی دستان دلم دیوانه کرد. میروم دیوانه دل. میروم دیوانه دل تا جمله را شاهی کنم. در میان هیچ راهی جز پناهی نیست، نیست. میروم صد جان پناهی بهر هر راهی کنم. در میان هیچ راهی جان پناهی نیست، نیست. میروم صد جان پناهی بهر هر راهی کنم. میروم تا چاره دیگر کنم. میروم تا دفع خیر و شر کنم. میروم تا زین قفس دیوانه وار پرکشم پروازی بی پروا کنم. میروم تا آه سر تا پا کنم. میروم پنهان شوم از چشم ها. میروم تا غیب را پیدا کنم. A breeze from the land of love and wisdom. A breeze who touches our mind and soul. This is the breeze you brought to us, Mr. Shahidi. Thank you. باز کن پنجره ها را ای دوست. باز کن پنجره ها را که نسیم روز میلاد عقابی ها را جشن میگیرد و بهار روی هر شاخه کنار هر برگ شمع روشن کرد. همه چلچله ها برگشتند. همه چلچله ها برگشتند و حلاوت را فریاد زدند. کوچه یک پارچه آواز شده است و درخت گیلاس هدیه جشن عقاقی ها را گل به دامن کرده است. باز کن پنجره ها را ای دوست. هیچ یادت هست که زمین را آتشی وحشی سوخت؟ برگ ها پژمردند، تشنگی با جگر خاک شکست. هیچ یادت هست توی تاریکی شبهای بلند سیلی سرما با تاک چکد؟ هیچ یادت هست با سر و سینه گلهای سپید نیمه شب باد غضبناک چکد؟ حالیا معجزه باران را باور کن و سخاوت را در چشم چمنزار ببین و محبت را در روح نسیم که در این کوچه تنگ با چنین دست تهی روز میلاد عقابی ها را جشن میگیرد. باز کن پنجره ها را ای دوست. خاک جان یافته است. تو چرا سنگ شدی؟ تو چرا این همه دلتنگ شدی؟ باز کن پنجره ها را و بهار را باور کن.
که نیلوفر انگلیسی این شعر رو بخونه من میخوام که گل بدم خدمتتون. And it's called Believe the Spring. Open the windows, for breeze is celebrating the birth of acacias, and spring is lighting a candle on every branch near each leaf. All swallows returned and cried freshness. The alley is overwhelmed with songs, and the cherry tree came to fruition by the gift of the acacia celebration. Friend, open the window. Do you remember how the earth burned in a wild thirst? How the leaves withered? And how thirst burned the liver of soil? Do you remember what the whips of cold wind did to the vine in long dark nights? Do you remember what the furious wind did at midnight to the breast of the white roses? And every bullet piercing a bloody heart is a blessing that the world, the paradise, will be. Father, your sorrow harrows my soul, but a greater sorrow perishes me. Let us contemplate upon an afflicted land, wherein moan drips off the flash of swords, derelict houses, silent slums, abandoned fields consumed in the mouth of fire, wherein everything, leaves, flowers, and sprouts, burned. The earth wherein angry flames of red fire soar to the four horizons instead of yellow wheat. Let us think of hungry eyes, stretched out hands, the bodies of dead babes of farmers upon the paddies, and life smothered within them forever. Let us weep for the desperate state of man who is not even able to dwell with his brethren. So auspicious a soul, where can he remain? So uninhibited a soul, where can he go? The roar of a bullet can answer me. You will make for the mountain. You will go to the mountain. Man will shelter in the forest. تقسیم کردن این گل سرخ منو به یاد یکی از اشعار خودم انداخت به نام گل، که البته شعری که در نظر گرفتم این شعر گل نیست، ولی بد نیست که دو سه بیتی از اون شعر گل رو به مناسبت بهار و تقسیم کردن این گل‌های زیبای رز قرمز تقدیم حضورتون بکنم. اتفاقا این شعر رو در شاید 10 سال پیش به مناسبت 13 به در من سرودم که فصل گله. این سه بیتی که میخونم به این ترتیب است: گلم از گل شکفت از دیدن گل، گلم از گل شکفت از دیدن گل، زدم گل خنده بر خندیدن گل. بهاران هست شادی کن صفا کن، به صحرا رو برای دیدن گل. گل سرخی به محبوبت عطا کن، بخر نازش تو با بخشیدن گل. شعری که در نظر گرفتم شاید الهامی است از غزل حافظ که میگه به کوی میکده یا رب سحر چه مشغله بود، که جوش شاهد و ساقی و شمع و مشعله بود. مباحثی که در آن
مجلس جنون میرفت ورای مسئله و قیل و قال مدرسه بود. من از این غزل زیبای حافظ در مورد میخانه الهام گرفتم و یه منظومه‌ای سرودم سالها قبل که افتخار دارم به سمع عزیزتون برسونم. مست رندی با پریرو ساقی میخانه‌ای، روی در رو در سخن چون شمعی و پروانه‌ای. رند گفتش دانی جان بخش بزم لولیان، رند گفتش دانی جان بخش بزم لولیان، آرزوها کاشتی در قلب هر پیر و جوان. گفتگویی گر بود از قامت دلجوی توست، های هویی گر شود از غمزه ابروی توست. آن پریشان گیسوان پرشکن چون شام تار، تا کمرگاهت فرو لغزیده همچون آبشار. آن تن پیچان چون نیلوفر پرپیچ و تاب، آن بر و دوش سپید و صاف همچون آفتاب. آتشی افروخته در جان هر برنا و پیر، شیخ و شاب و جاهل و فرزانه در دامت اسیر. نغمه آواز تو چون نغمه تار و رباب، در رگ و جانم دود چون نشأه جام شراب. پیچ و تاب شعله های رنگ رنگ رقص تو، می فروزد آتش به جانان نو به نو. پرسشی دارم ز تو از پاسخت شادان شوم، گر نگویی پاسخم چون کودکان گریان شوم. تو نگار خوشخرام بزم هر میخانه‌ای، تو نگار خوشخرام بزم هر میخانه‌ای. جمله مستان مست تو مست دیدار کی. سایه مهوش گهی خندید و گاهی ناز کرد، عاقبت قفل دهان خویشتن را باز کرد. گفت می جستم میان عاقلان دلدار خویش، لیک در دیوانگان پیدا نمودم یار خویش. عشق من دیوانگی در جمع مستان خراب، عاقلان هوشیار کردن با 2 جام شراب. عشق من دود و هوا گشتن به مجمرهای عود، تا رها گردم ز هستی و ز هر بود و نبود.
عشق من شمع و شراب و شاهد و شیرینی است. سورم از ساز و سماع و سوزم از بدبینی است. من خریدار صفای مستی و آزادگی، من به دنبال دلم بگریزم از فرزانگی. رنگ میگیرد رخم از رنگ یک رنگی مست، رنگ میگیرد رخم از رنگ یک رنگی مست. عاشقم، صافم، غزل خوانم، خراب و میپرست. ساکن دیر خراباتم به کوی میفروش، شادم از غوغای مستان و زبانک نوش نوش. عاشق رنگ خوش و روی خوش و بوی خوشم، واله عطر و گلاب و بیهوش از بوی خوشم. من اسیر سرخوشان عالم بینامیم، در کمال پختگی آتش به جان خامیم. من سراب برکه آبم به دامان کویر، سرکشی آزاده ام در بند زندان امیر. شعله شمعم که در باد سحر بنشستم، کاروانی نیمه ره از سفر برگشتم. شبنم غلتیده بر خاکم ز برگ گل جدا، شبنم غلتیده بر خاکم ز برگ گل جدا. قطره اشکم فرو افتاده از چشم خدا. فاش میگویم ز تزویر و ریا بیگانه‌ام، در گروه و بزم رندان شمع هر پروانه‌ام. ناصر از رندی قلندر قصه ساقی شنید. این جانب فهم حقیر زرافا تفسیر. ناصر از رندی قلندر قصه ساقی شنید، سر به جای پا به کوی می فروشان پر کشید. پیشگاه پیر و ساقی سر نهاد و توبه کرد، می پرستی پیشه کرد و جان خود آسوده کرد. تا که یه ره یابد به پاکی و صفا و سادگی، حرص در زندان کند بگریزد از آلودگی. پخته گردد، سوته گردد، خاک و خاکستر شود، پس برآید خام و از فرزانگان برتر شود. خواست دلم تا که به مسجد روم، خواست دلم تا که به مسجد روم، آب خورش جانب میخانه بود. من امشب هی فکر میکردم که چه بگویم ای دوست، گفتنی بسیار است میتوان شعری گفت.
شعر هم کهنه گلی است که سمسارون هم به پشیزی نخرند. پس چه بگوییم ای دوست؟ گفتنی بسیار است. میتوان گفت که این خاک چرا گور صدها دل سرد است، چرا مزرعه نیست؟ البته این خاک نه، اون خاک. میتوان گفت عزیز، میتوان گفتن ما رسولان سکوتیم. سکوت. امیدوارم که آغازی باشه برای شکستن سکوت این مجالس قشنگ و خوب. واقعا گیجم. من امشب فکر میکردم که شعر بخونم از درد وطن، داد بیداد از وطن. دیدم همه عاشقانه و عارفانه و قشنگ میخونن. من چرا از این کاروان جدا بشم؟ حیفه. این زمان بگذار تا وقت دیگر. و بنابراین اگر اجازه بدید شروع کنم با مست از شراب نابم و مستیست کار من. مست از شراب نابم و مستیست کار من. از یمن باده نیست خزان در بهار من. ایمان خویش در گرو باده داده این. خوشتر از این معامله کی بود کار من. یک عمر سر به گوشه میخانه کوفتیم. هر گوشه گوشه هست ز سر یادگار من. شیخم نداد راه به مسجد که گمرهی. خیرش دهد خدا که سبک کرد بار. راهم زدند اهل خرابات و شد خراب. زن بیشتر که بود خرابی به کار من. پیر مغان که بخت جوان باد یار او. رجعت به پیر میکده داد اختیار من. جز پیر می فروش که شد دستگیر من. در غربت غریب که شد غمگسار من. پرگشته چوب خط من از روز و ماه و سال. بنگر به نزد باده فروش اعتبار من. ساقی ز لطف جام مرا پر ز باده کرد. ساقی ز لطف جام مرا پر ز باده کرد. لطفش مزید شد ز حد انتظار من. دوش این غزل به میکده میخوند عاشقی. دوش این غزل به میکده میخوند عاشقی. دل خون شد از فراق و نشد یار من. گفتم بیا بیا که تو هم درد ایرجی. جامی به جام من زد و شد در کنار من. این شعر هست اسمش ای وطن. تو را ای وطن دوست دارم و ای سرزمین کهن. دوست دارم تو را ای سرای اورا فرشته. ابر خصم بود اهرمن. دوست دارم تو را ای که در دامنت پروریدی هزاران یل پیلتن. دوست دارم تو را زادبوم تهمتن فریدونی. یل دیو کشدت چکن. دوست دارم چو پندار و گفتار و کردار نیکان. تو را ای چو جان در بدن. دوست دارم چنان تشنه کو آب را دوست دارد. تو را ای ز تو زنده من. دوست دارم
تو را پیر فرهنگ و دین و تمدن و علم و هنر، شعر و فن دوست دارم. تو را ای سرافرازتر، ای کهن‌تر ز یونان و مصر و یمن دوست دارم. تو را ای که در خاکت از باد و باران نفرسود کاف سخن دوست دارم. تو را ای هنر پرور خاک زرخیز و ای سبزتر از چمن دوست دارم. تو را ای که حتی به ناچار خصمت، تو را ای که حتی به ناچار خصمت به تحسین گشوده دهن دوست دارم. تو را ای که جان را نثار تو کردند شهیدان گلگون کفن دوست دارم. تو را ای که دیدی و خون گریه کردی به خون خفتن مرد و زن دوست دارم. تو را ای که کردند هرچند گاهی به تن پاره‌ات پیرهن دوست دارم. تو را ای که داری ز نااهل مردم هم از پشت خنجر به تن دوست دارم. تو را ای که از خون به خاک تو رویید گل نانه و نسترن دوست دارم. تو را ای که در سینه داری فراوان غم تازه درد کهن دوست دارم. تو را گرچه در دامنت شد نصیبم همه عمر رنج و محن دوست دارم. به تعبیر حب الوطن حب الایمان ز ایمان تو را ای وطن دوست دارم. فرصتی نیست که دوستان از شعرهاشون بخونن و من خودم شخصا دلم می‌خواد تا صبح اینجا باشم و شعرهای خوب و قشنگ شما رو گوش کنم، ولی خب به هر حال دیگه فرصت نیست و شب بخیر میگم بهتون و امیدوارم که لذت برده باشید. ان شاءالله که این برنامه‌ها بتونه ادامه پیدا کنه.